سلام دوستان. یخچالایی که با گاز 600 کار میکنن، با آر 600، اگه دقت کرده باشید محل اتصالشون به این شکله. خب حالا در منطقه ما، در شهر ما یا در شهر شما ممکنه از این دستگاه ها نداشته باشیم یا موجود نباشه. بعد اگه بخوایم کندانسور رو بیرون بیاریم سرویس کنیم یا به هر دلیلی دیگه، باید اینجا رو اتصالش رو قطع کنیم. حالا ما چنین اتصالی رو نداریم که دیگه سر جاش ببندیم، باید جوش بدیم. حالا برای جوش دادن قطعاتی مثل این که دو تا لوله است عمودیه و یه مقدار جوشکاریش ممکنه مشکل باشه، من میام اینا رو اگه لوله بزرگتر باشه که خب میشه یکیشو گشاد کن بزنید و یکی دیگه شو داخل اون یکی بذارید، ولی الان به این صورت که هست میتونید از یه لوله یه شماره بزرگتر استفاده کنید به این صورت و بعد اینو رابط بزنید. حالا یه چند تا نکته است که باید رعایت کنید. شما میتونید قسمت پایین رو این لوله رو خم کنید، افقی بخوابونید، بعد جوش بدید. منتها همینه که افقی هم بخوابونید یه ریزکاری هایی داره که الان خدمتتون عرض می‌کنم. حالا ما اینجا قبل از اینکه لوله رو بذاریم از قسمت بالا تمیزش باید بکنید. شما این حرارت بگیرید بعد تمیزش بکنید، سفیدش بکنید. حالا قبل از هر چیزی یه مقدار پودر، چون لوله فشار قویه، میبینید قرمز که میشه دیگه جوش نمیگیره خوب. من این قسمت بالا رو پودر و جوش میدم. خب الان اینجا من پودر ریختم. خب حالا وقتی که لوله رو میخوام بفرستم داخل یا رو این چیز، این از قسمت بالا تماما جوش بریم. خب حالا باز اینجا نوک لوله رفته داخل. حالا ما اینجا باز یه مقدار جوش میریزیم. و حالا یه مقدار حرارت میگیریم و اینو میبریم داخل و باز یه دفعه دیگه جوش میدیم. حالا اگه بخواید دلیل این کار رو بفهمید چرا این دو سه بار خودمون اذیت کردیم، اینه که دیگه الان بین این لوله 6 و لوله 4 فاصله اگه هست با جوش پر شده، یعنی داخلش هم پودر نقره، سیم جوش نقره فرستادیم که امکان نشتیش کم باشه، چون این یکی فشار قویه، این فشار ضعیفه و با پودر با سیم جوش نقره یه مقدار مشکل میگیره. باید زیاد داغ نکنید، سعی بکنید سرخ نشه، که اگه همون تا سفیده تا خیلی سرخ نشده داغ نشده میتونید پودر بزنید و قلمجوش بریزید روش. بعد از اون دیگه چیزتون جوشتون خراب نمیشه، وگرنه باید حرارت زیادی بدید که اون وقت لوله ممکنه پاره بشه و سوراخ بشه. خب حالا دقت بفرمایید، من این لوله رو جوری تنظیم میکنم که بالاتر از اون محل بریدگی باشه. خب این وقتی که ما بذاریم داخل این لوله خود به خود بالا میره و این لوله پایین قرار داره. حالا اگه اینجا جوش بریزیم داغ بکنیم یه مقدار، ممکنه چیز جوش نقره را بیفته بره پایین و بین این دوتا قرار بگیره که اصلا خوب نیست و گیر به وجود میاد. به همین دلیل تا جایی که میتونیم سعی میکنیم داخلش زیاد بره و میتونید لوله رو بلندتر در نظر بگیرید، ولی خب دیگه بیشتر از این به اتاق میرسه که خب جالب نیست. حالا اینجا رو به هم ترتیب که عرض کردم پودر نقره میزنید. اینجا هم لوله فشار قویه، نباید زیاد داغ بشه
با یه شعله ملایم سعی میکنیم اینجا رو اول پودر بزنیم. من قبلا اینا رو سنباده و سوان زدم، سفید کردم که اون لایه‌ای که رو لوله قرار داره از بین بره که به راحتی اتصال کنه. خب اینجا رو میبینید من این پودر که زدی باشید و اگه حرارت بدید ما چیز سیم جوش را میفته، قشنگ میره داخل و اطراف همه جا میگیره. از هر طرف یه مقدار شعله میگیرید. میتونید با آینه دندون پزشکی اینا رو پشتشو چک کنید. یه آینه هست که مقعر و تصویر رو بزرگ میکنه، میتونید استفاده کنید که به خوبی همه جا رو ببینید قشنگ. خیلی خوب. حالا امتحان آخر به این صورته که ما دستگاه رو که روشن میکنیم به راحتی هوا از داخل کندانسور بیاد بیرون. ممکنه اینجا جوش ما کامل نگرفته باشه، یعنی گرفتگی نیمه وجود اومده، یه نصف نیمه گرفتگی باشه، سیم جوش رفته باشه جلو این قسمت محل اتصال و نصفش گرفته است، نصفش بازه، یعنی دهانه لوله تنگ شده خیلی و این ممکنه در دراز مدت برای موتور مشکل به وجود اومده باشه، به وجود بیاره. حالا از کجا بفهمیم که همچه اتفاقی افتاده؟ شما میتونید موتور رو روشن کنید، گاز یا هوا یا هر چیزی میره داخل کندانسور، اینجا تقریبا آخراشه یا وسطاش. شما یه مقدار که فشار رفت بالا میتونید از برق بکشید و بلا فاصله بعد از اینکه موتور از برق میکشید باید جریان هوا قطع بشه. یعنی جایی که درایه رو میخوایم جوش بدیم، یعنی اینجا باید جریان هوا قطع بشه. اگه جریان هوا تا لحظات اضافی تا چند ثانیه ادامه داره، یعنی اینجا تنگ شده، باید باز کنید، دوباره جوشکاری کنید و دهنه رو باز کنید، گیر رو از بین ببرید. به هر حال اینم یه راهی برای فهمیدن این که وسط راه گیری به وجود نیومده.